اکتبر 2015 مقر سازمان CIA. جان برانن یک تماس دریافت می کند. قسم معلوم می شود که تماس گیرنده یک طفل است. او برای جان برانن می گوید که تمام سیستم CIA را هک کرده است. زمان این تماس را جدی نمی گرفتند که با یک شخص عادی تماس گرفته باشند، اما جان برانن رئیس قدرتمندترین سازمان جهان یعنی CIA بود. تماس گرفتن با جان برانن چی که حتی دریافت کردن نمبر تماس شخصی او ناممکن بود. این داستان از او دو طفلی است تمام سیستم های CIA را هک کردند و یک کشور ابرقدرت مثل امریکا را به کابوس کشاندند. این بچه ها کی بودند، چگونه و چرا این کار را انجام داده بودند؟ یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باور کن. دوستان، زمانی که از شخص تماس گیرنده میپرسند که چی میخواهد، او میگوید که امریکا باید حملات خود را بالای خاور میانه خصوصا فلسطین بند کند و تمام دنیا را آرام بگذارند. پیش از این که تماس گرفته شود، CIA دریافته بود که تمام سیستم آنها هک شده است. این هکینگ برای امریکا چه ضررهایی را میتواند برساند در ادامه ویدیو خواهید فهمید. بعد از قطع شدن تماس، تمام دولت امریکا خصوصا سازمان CIA به زودترین فرصت به جستجو پرداختند. این برای سازمان CIA جای شرم بود که یک طفل سیستم آنها را هک کرده است. برایتان باید بگوییم که اگر حتی درباره یکی از جاسوسان CIA معلومات پیدا شود، برای سازمان یک باخت بزرگ است. حتی اینکه در مقر سازمان CIA در ویرجینیا یک نمایندگی استارباکس است و قانون این است که بالای هیچ کلاس آنها لوگو و نام افسران درج نمی باشد. دلیل آن این است که نشود او گلاس ها را ردیابی کرده و ماموران برسند. حال شما فکر کنید که سازمان CIA در این قدر چیزهای خود بسیار احتیاط می کند. اگر سیستم آنها هک شود چه خواهند کرد؟ از تحقیقات معلوم می شد که این تماس را یک طفل 15 ساله از امریکا تقریبا هزارها مایل دور از شهر لیسترشایر انگلستان کرده است. این طفل اسم خود را کرکا گذاشته بود و یک انجمن هکرها ساخته بود به نام کرکا با نگرش. مگر این طفل چرا و چگونه CIA را هک کرده بود؟ برای دانستن این باید کمی به گذشته به سال 2008 برگردیم، از جایی که این داستان شروع می شود. در سال 2008 یک طفل دیگر در ویرجینیا آمریکا به اسم دیفالت بود که خیلی علاقمندی به ویدیو گیم داشت. او در داخل پروگرام گیم رفته برای بردن خود بعض تغییرات را اضافه کرده بود. داخل سیستم گیم های آنلاین مثل کانتر استرایک می شد، بعض تغییرات وارد میکرد و خیلی با آسانی برنده میشد. او همه چیز را به خواست خودش پیش می بود و همه این چیزها را از اینترنت یاد گرفته بود. دیفالت الگوی خود را گروه هکری انانیموس قرار داده بود که در سال 2008 خیلی مشهور شده بودند. گروه انانیموس سرخط اخبار همه رسانه ها بود. آنها وبسایت های بزرگ را هک میکردند و مطالب دلخواه خود را در او می نوشتند. همه این چیزها را دیده دیفالت خیلی علاقمند به هکینگ شده بود و آهسته آهسته در دنیای هکینگ داخل شد. در ابتدا او وبسایت های خرد را هک میکرد، اما او میخواست یک کار خیلی بزرگ انجام دهد و برای این کار به یک گروه نیاز داشت. بعد از جستجوهای زیاد دیفالت به یک گروه هکینگ به نام آناسیک پیوست. این گروه وبسایت های زیاد را هک کرده بودند، اما زیادتر این کارها صرف به خاطر مسائل سیاسی بود. گروه آناسیک از باتنت استفاده میکردند، یعنی ویروس های کامپیوتری می ساختند. هر کامپیوتر که بالای او کلیک میکرد تحت کنترل این گروه قرار می گرفت. همه او کامپیوترها را بات و تمام این شبکه را به نام باتنت یاد میکنند. دیفالت چون عضو گروه بود، او هم به همه این باتنت دسترسی داشت. او متوجه شد در بین این کامپیوترها یک کامپیوتر مربوط به مکتب طبی کانادا می شود. دیفالت بعد از کم تلاش بالای او کامپیوتر بالاخره به بخش مالی او کامپیوتر نفوذ کرد. او متوجه شد که تمام شاگردها در مجموع باید حدود 9 میلیون دلار فیس بپردازند. چون دیفالت به کامپیوتر دسترسی داشت، همه این معلومات مالی را از کامپیوتر حذف کرد. اولین هکینگ دیفالت موفقانه بود و به خاطر این تمام نظم مکتب طبی از این رو به آن رو شد. اولین هکینگ خود را صرف به خاطر شوخی انجام داده بود، اما هکینگ دوم خود را در حالی که خیلی خشمگین بود انجام داد. در سال 2014 کشور دنمارک یک قانون شرمناک را به تصویب رساند که به اساس او هر کس می توانست با حیوانات نیز رابطه جنسی برقرار کند. این خبر در سراسر دنیا بالای فعالان حقوق حیوانات تاثیر گذاشت. دیفالت خودش نیز یک سگ داشت که خیلی او را دوست داشت. به همین اساس او نسبت به این قانون خیلی خشمگین شد و با گروه خود یک جا وبسایت رسمی دولت دنمارک را هک کردند. با خطوط بزرگتر در آنجا نوشتند: آیا می دانید
که دولت شما تجاوز بالای حیوانات را اجازه می دهد. نه تنها این، دیفالت با استفاده از باتنت تمام وبسایت هایی که به حمایت از این قانون ساخته شده بودند را از بین بردند. از هک شدن وبسایت رسمی دنمارک تمام دنیا آگاه شد و در تمام دنیا علیه این قانون دنمارک تظاهرات رخ داد. دولت دنمارک این همه فشار را تحمل نتوانست، بالاخره سال بعد این قانون را فسخ کرد. دیفالت در این کار خود کامیاب شده بود، اما مردم امتیاز این کار را به گروه انانیموس میدادند، چون که در آن زمان آنها سرخط اخبار همه جا بودند که این کار را دیفالت برداشت کرده نمیتوانست. اما او خود را از دست نداد و به کار خود ادامه داد. مثل هکرهای دیگر، دیفالت نیز هویت خود را مخفی نگه می‌داشت، چون می‌دانست اگر هویت او پیدا شود عاقبت او خوب نخواهد بود. او از وای فای خانه خود استفاده نمی‌کرد، بلکه یک ماهواره خریداری کرده بود و از خانه خود دور او را نصب کرده بود و توسط یک شبکه مخصوص به خانه خود از اینترنت استفاده می‌کرد. کامپیوتر او نیز خیلی امن بود. زمانی که می‌خواست کامپیوتر خود را روشن کند، باید 30 دقیقه منتظر می‌ماند تا تمام پروتکل‌های امنیتی را رد کند، اما او این همه انتظار را قبول داشت. تا حال شما درباره دو کاراکتر این داستان معلومات پیدا کردین، یکی کرکا در انگلستان و دیگر دیفالت در امریکا. قبل از سال 2013 اینها یکدیگر خود را نمی شناختند، اما یک واقعه رخ داد که اینها با هم یک جا شدند. ادوارد جوزف سنودن در سازمان محافظت ملی من حیث مشاور هوش کامپیوتری کار میکرد. او بالای یک پروژه آمریکایی کار میکرد که دریافت CIA تمام معلومات کاربران اینترنت را نزد خود نگه داشته و برای مقاصد خود از آن استفاده میکند، در حالی که کاربر اینترنت در این باره هیچ چیز نمیداند. ادوارد میخواست از این راز پرده بردارد، اما ترس از این داشت که این کار از امریکا امکان پذیر نیست، چون خودش در آنجا زندگی میکرد. یا او را از بین میبردند و یا هم به جرم خیانت به وطن زندانی میکردند. ادوارد رخصتی گرفت و به هنگ کنگ رفت و در آنجا در مقابل روزنامه‌نگار تمام این راز را افشا کرد. بعد از نشر این خبر در سراسر دنیا غوغا برپا شد. اعتراض کنندگان میگفتند که CIA از معلومات آنها بدون اجازهشان استفاده غیر میکند و بالای هر حرکت آنها نظر دارد. دیفالت و کرکا با هم دست را یکی کرده و خواستند به خاطر این کار CIA به دولت امریکا و این سازمان یک درس بدهند. مقصد هر دوی اینها یکی بود. دیفالت میخواست انتقام حریم خصوصی مردم امریکا و کرکا انتقام حمله امریکا به غزه را میگرفتند. دشمن هر دوی آنها دولت امریکا بود. از همه اولتر آنها نمبر تماس شخصی رئیس سازمان استخبارات ملی جیمز کلپر را به دسترس عام قرار دادند و هر کسی که نمبر او را میخواست فقط در گوگل جستجو میکرد. آنها میخواستند که یک شخص بلند رتبه دیگر را نیز هک کنند. ماموریت هک کردن رئیس CIA جان برانن آغاز شد. زمانی که آنها درباره او در اینترنت جستجو کردند، یک شماره تماس عمومی او را دریافتند که مربوط یک کمپانی امریکایی به نام ویروزون میشد. به تیم تکنیکی داخلی ویروزون تماس گرفتند و خود را کارمند این کمپانی معرفی کردند. برای او گفتند که میخواهیم مشکل یک مشتری را رفع کنیم، اما سیستم کامپیوتر خودم خراب شده است. تیم ویروزون از او پن کدش را خواست تا هویتش را تایید کند. این پن کد را او قبلا هک کرده بود. بعد از تایید هویت، ویروزون معلومات شخصی جان برانن را با کرکا شریک ساخت. حال همراه کرکا نمبر اکانت بانک، تلفن دوم، آدرس و 4 رقم اخیر نمبر بانکی جان برانن موجود بود. قدم بعدی هک کردن ایمیل جان برانن بود. بعد از جستجو او دریافت که برانن به جای یاهو یا جیمیل از یک کمپانی به نام AOL استفاده میکند. او به تیم تکنیکی AOL تماس گرفت و گفت من پسورد خود را فراموش کردیم و میخواهیم او را ریست کنم. تیم AOL برای تایید هویت 4 رقم آخری نمبر بانک را از او پرسید. این همه معلومات را از قبل کرکا داشت. به این صورت کرکا حال به ایمیل آدرس او نیز دسترسی پیدا کرده بود. او حال ایمیل شخصی رئیس CIA را داشت. زمانی که او ایمیل های خصوصی را باز کرد، تمام معلومات درباره دوسیه های بزرگ، تمام معلومات درباره ماموران، نمبرهای شناسایی دولتی و ماموریت هایی که باید انجام دهند را دریافت کرده بود. تا حال برانن نیز آگاه شده بود که ایمیل او هک شده است و به زودترین فرصت او را بند کرد، اما خیلی دیر شده بود، چون کرکا تمام دیتا را نزد خود دانلود کرده بود. کرکا یک به یک تمام معلومات را به دست مردم گذاشت که به این اساس در امریکا یک قیامت برپا شد. در تمام دنیا CIA بدنام شده بود. حال دستگیری هکرها برای آنها یک مجبوری بود که باید به هر حالت و به زودترین فرصت آنها را دستگیر کنند، لیکن آنها هیچ رد پای از خود نگذاشته بودند. چند روز بعد از همین تماس، کرکا
معلومات 9000 کارمند وزارت دادگستری و 20000 کارمند FBI را در شبکه‌های اجتماعی به نشر رسانده بود. بعد از همین کارها کرکا به آرامی زندگی خود را به پیش می برد و فکر می کرد که او دستگیر نخواهد شد. اما طرف دیگر دیفالت که شهروند امریکا بود ترس از این داشت که اگر او دستگیر شود زندگی او برباد می شود. شاید او اگر این اشتباه را نمی کرد هیچ وقت دستگیر نمی شد. او در حالت نیشه به دوست خود گفت که CIA را او هک کرده. فقط همین اشتباه بود که دیفالت و کرکا را غرق کردند. چند روز بعد FBI بالای اتاق دیفالت حمله کرد و او را دستگیر کرده با خود بردند. در جریان تحقیقات نام کرکا نیز به میان آمد که با کمک پلیس بریتانیا او هم نیز دستگیر شد. نام اصلی کرکا کین گامبل و نام اصلی دیفالت جاستین گری لیورمن است. کرکا چون سن کم داشت 2 سال زندانی شد، اما دیفالت به خاطر اینکه در هک کردن CIA به صورت مستقیم دخالت نداشت با مدت 5 سال زندانی شد. هر دوی اینها حال آزاد هستند و در بخش امنیت سایبری کار میکنند. شما چی فکر میکنید که آیا اینها کار درست کردند یا اشتباه؟ جواب خود را برایم در کامنت بنویسید. اگر ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته ویدیو را لایک نموده و چینل ما را سابسکرایب کنید.